سلام و وقت شما بخیر. شما بیننده زیربنا از آریانا نیوز هستین و من سمیرا شجاع هستم. در آغاز توجه کنید به مهمترین رویدادهای اقتصادی داخلی و خارجی. واحدهای بودجه بی توانستند تا 52% بودجه انکشافیشان را به مصرف برسانند. مسئولان در وزارت مالیه میگویند که در رابع سوم سال مالی قرار دارند و از جمع بودجه انکشافی تا اکنون 52% آن مصرف شده است. آگاهان اقتصادی این رقم مصرف بودجه انکشافی را کم می‌دانند. با حکم درباره عربستان، یک شاهزاده وزیر نفت این کشور شد. ملک سلیمان، پادشاه عربستان، عبدالعزیز یکی از پسران خود را وزیر نفت این کشور کرده است. رسانه‌های دولتی عربستان این خبر را با نقل از بیانیه درباره این کشور منتشر کردند. عبدالعزیز بن سلمان جایگزین خالد فاله وزیر سابق انرژی این کشور شده که بیش از 3 سال عهده‌دار این سمت بود. او از محمد بن سلمان ولی عهد سعودی بزرگتر است. این اولین بار است که یکی از اعضای خانواده سلطنتی عربستان سکان رهبری وزارت انرژی این کشور را در دست می‌گیرد. به گفته یه تحلیلگران بازار به نظر نمی رسد ورود این شاهزاده سعودی به وزارت نفت تغییر اساسی در سیاست های کلان نفتی این کشور ایجاد کند، چرا که او در مذاکراتی که با توافق بین اعضای اوپک و اوپک پلاس یعنی تولید کننده غیر عضو برای کاهش تولید منجر شد نقش اساسی داشت. دوباره برگشتیم بیننده های عزیز و محور بحث امروز هم در رابطه با چالش ها در عرصه کار در کشاورزی هست و اینجا برای بحث بیشتر وحیدالله اسد رسولی آگاه اقتصادی و زراعت اینجا با ما هستند. استاد سلام بر شما و خیلی هم خوش آمدید. سلام بر شما و به تمام بیننده های تلویزیونی جهانی آریانا. سلامت باشین. استاد، نقش کشاورزی در اقتصاد چگونه هست؟ پیش از این که به گپای خود آغاز بکنم، درود میفرستم به تمام شهدای رای آزادی، شهدای کربلا و تسلیت عرض میکنم به عزاداران اجده سنبله. سلامت باشید. نقش زراعت در مسائل اقتصاد در کشورهای جهان سوم و کشورهای عقب مانده، زراعت یک امری بسا مهم و لازمی است که بتانیم مواد خام تهیه بکنیم و به دست ماشین ها یا صنعت بسپاریم. وقتی که ما ماشین ها را یا فابریکه های صنعتی را توسط محصولات تولیدی زراعتی فعال کردیم و مواد خام به دسترس قرار دادیم، آهسته آهسته اقتصادی ما و اقتصاد ملی ما بلند می روید. شما معذرت می خوام. اول باید ما اقتصاد تعریف کنیم که چیست و بعد زراعت بگیم چیست و بعد نقش آن بگیم که چطور یک نقش دارن یا یک ارتباط با یک دیگرش دارن. تمام محصولاتی که در زمین کاشته میشه این را به نام زراعت میگه یا اگریکلچر، و تمام این محصولات که تحلیل و بررسی میشه، مقیاس سنجش و اندازه‌گیری و به دست میاد، این اقتصادش میگه. یعنی پروسه تولید و جریان تولید در زمین زراعت میگه و پروسه تحلیل و تجزیه و سنجش اینمی چیزای تولید چی داره اقتصادش میگه. از این تعریفش معلوم میشه که اردوش ارتباط بسیار نزدیک داره و در این کشوری که ما قرار داریم بدون زراعت رشد اقتصادی غیر ممکن است. حالا صد گفته میشه که ما یک کشور کشاورزی هستیم و بیشتر از افراد ما مسئول کشاورزی هستند. در اینجا چی فکر میکنید که در این چندین سال چقدر ما در عرصه کشاورزی رشد داشتیم؟ ما یک کشور کشاورزی هستیم. یک کشاورزی ما اینقدر پیشرفته نیست که رشد کشاورزی خود از نظر اقتصادی اندازه گیری بکنه و او طور یک ارگانی هم تا هنوز مشخص در باره نیست که تمام زراعت افغانستان به یک منوال بسیار مناسب رشد داده باشه و او را بلانس کرده باشه که چقدر ما نیاز داریم که
تولید کنیم و چقدر او را به فروش برسانیم و چقدر او در عواید و اقتصاد ملی ما برود. استاد، برای از اینکه بخوایم کشاورزی را ما میکانیزه بسازیم، چه کارهایی باید بکنیم؟ چه کارهایی باید انجام داده میشد که تا حالا صورت نگرفت؟ خب، میکانیزه کشاورزی مربوط به یک سیستم بسیار بزرگ میشه. یعنی این را باید وزارت زراعت جواب بده که چه رقم میتونه در افغانستان کشاورزی را یا زراعت به گفته ما میکانیزه یا ماشینیزه بکنه. اما ما نظر خود دارم، ما از طریق ارتقای ظرفیت دهقان و پذیرش دهقان به نوآوری ها و گرفتن نوآوری ها از کشورهای پیشرفته و جهان دوم و او را در برنامه های زراعتی خود در افغانستان تطبیق بکنیم، ما میتونیم ماشینیزه بکنیم. مثلا ما یک ترکتور جدید خرد میاریم در افغانستان به خاطر ماشینیزه او که زراعت ماشینیزه بکنه، اما او ترکتور یا امو ماشین کمپاین یا امو یک ماشینی که یکی از منابع ماشینیزه در کشاورزی هست، او را ما یاد نداریم بچلانیم، ما او را یاد نداریم که استفاده بکنیم ازش. امیال در بادامباخ که ما اونجا محصلین میبریم برای تحقیق، ماشین هایی هست که ماشین های شالیکاری است. ماشین خودش وقتی کار میکنه ماشینیزه میشه، بیوز منابع بشری ما ماشین در کار میندازیم و او را ماشینی میکنیم یا میکانیزه میکنیم. حالا چقدر این کار در ظرف چندین سال صورت گرفته و چقدر تا حالا وزارت زراعت از دید شما تلاش کرده که بتونه کشاورزی را میکانیزه بسازه و هایا تلاش های صورت گرفته یا خیر؟ حالا دید شما چه؟ هر کس به نوبه خود و به نحوی تلاش کرده، اما در کل چندین عامل هست که تلاش ها به ثمر نمیرسه. یک عاملش سطح آگاهی دهقان ما بسیار پایین است، از اونها استفاده نمیکنن به خاطر که اگر ما ماشین ها را به کرایه بدیم برای دهقان، او هزینه اضافه میشه. و دیگه ای که مامورین فنی بسیار ورزیده به سطح تمام افغانستان ما نداریم که این ماشین ها را به مردم معرفی بکنه، و اگر ما هم داشته باشیم میشه در سطح چند ولایت یا چند زون داشته باشیم. و مسئله بسیار مهمش است که وضع اقتصادی دولت یا بودجه ای که برای از اون مصرف شده از طریق وزارت زراعت خیلی مهم است که آیا به خاطر ماشینیزه کردن زراعت یا به خاطر پروگرام های پیشرفته زراعتی این برنامه داره، بودجه داره یا نه. اونا برای اونا معلوم است که وزارت زراعت چند پیش اعلام کردن که اینا ماشینری های خیلی مجهز را از کشورهای بیرون وارد کشور کردن. و دقیقا شما در اینجا چی فکر میکنید که چقدر افراد اشخاص مسلکی هستن که حالا اون ماشینری ها را در کار بیاندازن؟ به نظر ما وارد کردن هیچ مؤثر نیست در سیستم کشاورزی پیشرفته یا مکانیزه. باید یادگیری مهم است، یاد ما مهارت تطبیق ماشینا را باید داشته باشیم. اگر ما مهارت تطبیق و استفاده از ماشین ها را نداشته باشیم، هیچ وارد کردنی مهم نیست. ما اول باید افراد برش ورکشاپ بگیریم و آموزش بدیم روش استفاده از اینا را و بسنجیم که چقدر ما منابع بشری داریم که این میتونه به اینقدر ماشینه و تعداد اینقدر ماشینه در افغانستان فعال بکنه و به زراعت پیشرفته استفاده بکنه. حالا استاد، امین منابع بشری در داخل حکومت وجود دارد در کشور تا حالا وجود داشته یا خیر؟ اما قبول دارم وجود داره، اما منابع برای یادگیری مهارت ها و خلاقیت ها و شایستگی های ماشینیزه نیسته. اما چرا این کادرها همیشه پرسش این است که به کار انداخته نمیشن، یعنی فعال نیستن؟ ما یک چیز غیر قابل قبول خود میدانم، یعنی میگن در افغانستان کار نیست. زیاد مردم میگن شما در اینجا کار میکنین، در شرکت افغان بی سیم یا شرکت های چقدر خارجی ها کار میکنن؟ ما مهارت کاری را نداریم و کادری کاری در افغانستان نداریم. اگر ما مؤثرین خود یا فارغ تحصیل های خود زمینه کار عملی را و کاری که بتانم ماشین افغانی به دو سال، اما این سیستم که هست یکی بالای دیگه مندازه و این بالای این مندازه و گناه یکی بالای دیگه و در هیچ عرصه ای اینا موفق نبودن.
حتی در سه امنیت، یعنی از دروازه بیرون رفته نمیشه. بله. حالا استاد در پایان برنامه هستیم و خیلی کوتاه، برای حل این چالش ها چه باید بشه؟ برای هر چالش چه راه حل هایی میتونه وجود داشته؟ برای هر چالش تغییر نظام اقتصادی در افغانستان، داشتن برنامه در افغانستان، برنامه اقتصادی، برنامه زراعتی، رشد زراعت و چیزی که بسیار مهم است، تصمیم قاطع برای رشد اقتصاد و زراعت. در غیر از اون ما نمیتونیم که به این چالش های موجوده پایان ببخشیم. خیلی سپاس. وحید الله اسد رسولی، آقای مسئول اقتصادی و زراعت، از اینکه شما در زیربنا تشریف آوردین. و بیننده های عزیز، حال توجه کنید به نرخ شماره ارزهای خارجی در برابر پول افغانی در بازار امروز کابل. و این هم قیمت طلا. و این هم قیمت مواد اولیه. سپاس از همراهیتان تا این دم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.